و چیزی که منو در واقع میبینم افراد میگن آقا چرا بخواستم، چرا پولدار نمیشم، چرا بخواستم نمیرسم، چرا فلان. بابا تو چه بهایی داری بر هدفت میپردازی؟ تو چه تمرکزی داری؟ تو 100 تا کار داری انجام میدی. تو اصلا میتونی 2 دقیقه رو کارت تمرکز کنی؟ تو میفهمی تمرکز یعنی چی؟ میدونی چه قدرتی داره؟ بعد میگی چرا نتیجه نگرفتم؟ تو این همه من صحبت کردم. من آدمی که مثالای خودمه. من کارهایی که خودم انجام دادم و نتیجه گرفتم و دارم بهت میگم. تو یه دونه‌شو میتونی انجام بدی، خاصی انجام بدی، بعد میگی نتیجه کجاست؟ تو قربانی کردی؟ تو تا کجا؟ حضرت ابراهیم تا اینکه پسرشو قربانی کنه جلو رفت. تو تا کجا جلو میری؟ تو چقدر تمرکز میذاری برای خواستت؟ چقدر حواس پرتی‌ها رو جمع میکنی؟ چقدر فوکس میکنی؟